سلام، من غزالم و تو این ویدیو قراره با هم شیرینی کشمشی درست کنیم. برای درست کردن این شیرینی ما نیاز داریم به 1 عدد تخم مرغ، 50 گرم روغن جامد، 1 قاشق غذاخوری روغن مایع، 90 گرم پودر شکر، 125 گرم آرد سفید، 50 گرم کشمش پلویی و 1/8 قاشق چایخوری وانیل. ابتدا مخلوط روغن‌ها و پودر شکر رو به مدت 2 دقیقه با دور متوسط همزن هم میزنیم. بعد تخم مرغ و وانیل رو اضافه کرده و فقط در حد مخلوط شدن هم میزنیم. دورگیری وسط کار فراموش نشه. آرد رو روی مواد الک کرده، کشمش ها را به مواد اضافه کرده و بعد با لیسک خوب هم میزنیم تا زمانی که موادمون کاملا یک دست شه. بعد مواد به دست اومده رو داخل قیف ریخته و روی کاغذ روغنی یا کاغذ نسوز پایپ میکنیم و با دست کمی به اون شکل میدیم. تو این مرحله اگه دوست داشتین میتونین روی شیرینی ها مقداری پودر قند الک کنید. بعد شیرینی ها رو تو فر از قبل گرم شده به مدت تقریبی 12 تا 15 دقیقه میپزیم. دما برای فر گازی باید روی 185 درجه و برای فر برقی روی 165 درجه تنظیم شه. بعد از پخت شیرینی‌ها رو از داخل فر در میاریم و اجازه میدیم که خنک شن و بعد میتونید نوش جان کنید. اگر این رسیپی رو دوست داشتین حتما امتحانش کنید، برای دوستاتون بفرستین و اگر سوالی داشتین میتونین تو کامنت ها ازم بپرسین و حتما بهم بگین که دوست دارین آموزش بعدی چی باشه. برای دیدن رسیپی های بیشتر حتما یه سر به کانالم بزن.